به نام خدا. سلام. به یکی دیگه از ویدیوهای چنل مسلمان تیوی خوش اومدین. جمعی از بنی اسرائیل از حضرت موسی خواستن که خدا رو نشونشون بده. بعد از این درخواست بود که آیه لن ترانی نازل شد، به این معنی که هرگز نمیشه خدا رو دید. الان و در قرن 21 هم ادعی خواهان مشاهده خدا هستند. گاهی هم در مقام اعتراض میگن اصلاً چرا نمیشه خدا رو دید تا بهتر ایمان بیاریم. قرآن در پاسخ این شبهات میگه به زودی نشانه های خود رو در اطراف عالم و در درون جانشان به آنها نشان میده. امروز و توی این ویدیو به 11 آیه از قرآن که نشانه های خداشناسی هست میپردازیم و میگیم اگه کسی بخواد خدا رو ببینه کافیه نیم نگاهی به اطراف خودش بندازه. قبل از تماشای این برنامه و برای حمایت از ما این ویدیو رو لایک کنید و چنل مسلمان تیوی رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا به محض انتشار ویدیوی جدید یوتیوب شما رو از اون مطلع کنه و اگه گوشی شما به زبان فارسی هست روی دکمه مشترک شدن کلیک کنید. وقتی انسان به اختراع و ابداع جدیدی میرسه خرسنده که تونسته اثری از خودش به یادگار بگذاره. گاهی مخترعین و مکتشفین بزرگ تمام عمر خودشون رو صرف یک اختراع و نوآوری میکنن، اما خداوند قادر و توانا دو گیتی رو با این عظمت برای بندگانش خلق کرده. حتما شنیدین که میگن برای خداشناسی باید خودت رو بشناسی. بریم و نحوه خلقت انسان رو که یکی از همین 11 آیه و نشانه هاست با هم بررسی کنیم. انسان ابتدا از گلی خشک، بدبو و سیاه آفریده شد و خداوند از روح خود در اون دمید که همون فطرت آدمی. خمیرمایه اصلی آفرینش انسان خاک و آب جهنده بیمقداریه که از جنس اون براش همتایی آفریده شد تا نسل بشر در زمین منتشر بشه. قرآن در این باره می‌فرماید از نشانه‌های او این است که شما را از خاک آفرید. سپس به ناگاه انسان‌هایی شدید و بر روی زمین گسترش یافتید. و از نشانه‌های او این که همسرانی از جنس خودتان برای شما آفرید تا در کنار آنان آرامش یابید و در میانتان مودت و رحمت قرار داد. در این نشانه‌هایی است برای گروهی که تفکر می‌کنند. توی این دو آیه به دو نشانه عظمت الهی اشاره شد. یکی آفرینش انسان از خاک که ممکنه اشاره به آفرینش نخستین انسان یعنی آدم بوده باشه یا آفرینش همه انسان ها از خاک، چرا که مواد غذایی تشکیل دهنده وجود انسان همگی مستقیم یا غیر مستقیم از خاک گرفته میشه. دیگری تکثیر نسل انسان و انتشار فرزندان آدم در سراسر زمین که اگه ویژگی گسترش در آدم آفریده نشده بود به زودی از بین میرفت و نسلش برچیده میشد. راستی خاک کجا و انسانی با این ظرافت کجا؟ آشنایی با جزئیات شکل‌گیری اشرف مخلوقات همه اندیشمندان رو به حیرت درآورد و اونها رو انگشت به دهان مسخ اراده و توان الهی ساخته و مراحل شکلگیری جنین براشون تجلیگر قدرت مافوق پروردگاره. دانشمندان بزرگ جنین شناسی جهان مثل پروفسور موکای پس از مطالعه این آیه مسلم شد. این آیه میگفت ای مردم اگر در رستاخیز شک دارید به این نکته توجه کنید که ما شما را از خاک آفریدیم، سپس از نطفه و بعد از خون بسته شده، سپس از چیزی شبیه گوشت جویده شده که بعضی دارای شکل و خلقت است و بعضی بدون شکل تا برای شما روشن سازیم که بر هر چیز قادریم و جنینهایی را که بخواهیم تا مدت معینی در رحم مادران قرار می‌دهیم و آنچه را بخواهیم ساقط می‌کنیم. بعد شما را به صورت طفل بیرون می‌آوریم. سپس هدف این است که به حد رشد و بلوغ خیش برسید. در این میان بعضی از شما میمیرند و بعضی آنقدر عمر میکنند که به بدترین مرحله زندگی و پیری میرسند، آنچنان که بعد از علم و آگاهی چیزی نمیدانند. از سوی دیگر زمین را در فصل زمستان خشک و مرده میبینی، اما هنگامی که آب باران بر آن فرو میفرستیم به حرکت در میآید و میروید
و از هر نوع گیاهان زیبا می‌رویاند. آری، خداوند این چنین سنگ تمام گذاشته و خالقیت خودش رو در حق بنده به غایت رسونده، اما اون بندگانش رو به حال خود رها نمی‌کنه. اینجاست که رزاقیتش متبلور میشه و هر آنچه برای تأمین معاش مخلوقات ضروریه فراهم میکنه. زمین مرده و بیجان با علم، تدبیر، حکمت و قدرت پروردگار با آب بارانی که از ابرهای آسمان و بر اثر رعد و برق باریدن گرفته زنده میشه و جون میگیره. همین موجب رویش گیاهان و پدید اومدن باغ‌ها میشه برای مردمانی که در عین حالی که از یک جنس هستن اما رنگ و رویشان متفاوت و صراحت لهجه و زبانشان مختلف است. بیان این حقایق و شگفتی‌های آفرینش در آیات الهی مشهود و قرآن میگه و از آیات اوست آفرینش آسمان‌ها و زمین و آنچه از جنبندگان در آنها منتشر نمیده و او هرگاه بخواهد بر جمع آنها تواناست و از آیات او آفرینش آسمان‌ها و زمین و تفاوت زبان‌ها و رنگ‌های شماست. در این نشانه‌هایی است برای عالمان. روزگاری بود که انسان سیارات و ستارگان رو همین تعدادی میدونست که با چشم دیده میشن، اما با اختراع تلسکوپ‌های قوی و قدرتمند معلوم شد کهکشان ما که یکی از انبوه کهکشان‌های آسمانه بیش از 100 میلیون ستاره داره که خورشید ما با اون عظمت خیره کنندش یکی از ستاره‌های متوسط اون محسوب میشه. جنبندگان زمین و آسمون، انواع پرندگان، صدها هزار نوع حشرات، انواع حیوانات وحشی و اهلی، خزندگان و ماهیان بسیار کوچک و ظریف و آبزیان غول‌پیکر و عظیم و عجایب و شگفتی‌هایی که در ساختمان بدن هر یک از اونها به کار رفته و اصول اسرارآمیزی که در هر یک از اونها قرار داده شده و هزاران سال هست که دانشمندان بزرگ از کشف اسرارشون عاجز و درمانده شدن، همه از آیات و نشانه‌های تدبیرگر عالم یعنی خداست. یکی دیگر از این نشانه‌ها اختلاف در رنگ و زبان آحاد بشر. بیشک زندگی اجتماعی بشر بدون شناخت افراد و اشخاص ممکن نیست. اگه یک روز همه انسان‌ها یک شکل و یک قیافه و دارای یک قد و قواره باشن، در همون روز شیرازه زندگیشون به هم میریزه. شناسایی انسان نسبت به انسان یا باید از طریق چشم حاصل بشه یا از طریق گوش. خداوند برای تشخیص چشم رنگ‌ها، صورت‌ها و شکل‌ها رو مختلف آفریده و برای تشخیص گوش اختلاف آوازها و آهنگ‌های صدا رو ایجاد کرد، به طوری که در تمام جهان نمیشه دو انسان رو پیدا کرد که از نظر چهره و آهنگ صدا از تمام جهات یکسان باشن. حتی دو قلوهای همسان هم تفاوت‌هایی دارن و این از آیات عظمت خداست. آدمی با فعالیت خیش و گاه به طرق نادرست تیشه به ریشه طبیعت زده و برای اون مرگی زود هنگام رو رقم میزنه. برای احیای اراضی و شکفتن غنچه‌های امید در طبیعت، باران رحمت الهی بارقه‌های نشاط رو در دل آدمی ایجاد و اون رو به داشتن مواهب بیشتر امیدوار میکنه. بارش باران زائیده تغییر و تحولاتیه که قرآن فرایند شکلگیری اون رو اینگونه توصیف میکنه. و از آیات عظمت خدا این است که بادها را به عنوان بشارتگرانی میفرستد تا شما را از رحمتش بچشاند و سیراب کند و کشتیها به فرمانش حرکت کنند و از فضل او بهره گیرند. شاید شکرگزاری کنید و از آیات او این است که برق و رعد را به شما نشان می‌دهد که هم مایه ترس و هم امید است. ترس از صاعقه و امید به نزول باران و از آسمان آبی فرو می‌فرستد تا زمین مرده را بعد از مردنش به وسیله آن زنده می‌کند. در این نشانه‌هایی است برای جمعیتی که می‌اندیشند. هیچ نعمتی تا از انسان سلب نشه قدرش رو نمی‌دونه. این بادها و نسیم‌ها نیز تا متوقف نشن انسان نمی‌فهمه چه بلایی سرش میاد. وزش بادها صاعقه ایجاد می‌کنه. برق‌ها معمولاً حرارت فوق‌العاده‌ای گاه در حدود 15,000 درجه سانتیگراد تولید می‌کنند. این حرارت کافیه که مقدار زیادی از هوای اطراف رو بسوزونن و در نتیجه فشار هوا فوراً کم بشه و در فشار کم ابرها میبرن. زمین خشک و سوزانی که بوی مرگ از تمام نقاط آن به مشام میرسه، بعد از نزول چند قطره باران حیات بخش
آنچنان جون میگیره و زنده میشه و آثار حیات به صورت گل و گیاه در اون نمایان میشه که گاهی باور کردنی نیست که این همون زمین مرده سابقه. این نمونه کوچیکی از اسرار شگرف و پردامنه عالم هستیه که میتونه راهنمون روشنی بر مسئله خداشناسی باشه. با پراکنده شدن انسان در اقصا نقاط گیتی و با رونق کشاورزی و دامداری، نیاز دیگه‌ای برای انسان ایجاد میشه. حمل و نقل تجاری و بازرگانی مستلزم وسیله‌ای تا بتونه حامل انسان و بار اون باشه. چهارپایان با ظرفیت محدود خودشون و کشتی‌های غول‌پیکر در مراحل بعد به کمک انسان میشتابند و همه اینها مرهون الطاف بیکران خداست که قرآن می‌فرماید از نشانه‌های او کشتی‌هایی است که در دریا همچون کوه‌ها به نظر می‌رسند. اگر قایق کوچیکی به خاطر وزش باد بر صفحه آب حرکت کنه زیاد مهم نیست. مهم اینه که کشتی‌های کوه پیکر با وزش امواج لطیف هوا با عده زیادی مسافر و بار فراوان به حرکت در میان. خدا می‌خواهد در این باریکه‌ای که در میان مرگ و زندگی وجود داره قدرت عظیم خودش رو به انسان‌ها نشون بده. شاید گمگشتگان راه به خودشون بیان و از این طریق راهی به سوی خدا پیدا کنن. این هیاهو برای ادامه زندگی آدمی رو خسته میکنه، انرژیش تحلیل میره، درمانده و نزار میشه، بنیه‌اش رو از دست میده و از همین رو توان فعالیت از اون سلب میشه. برای همین خداوند نعمت دیگه‌ای بهش عطا میکنه که قرآن میگه و از نشانه‌های او خواب شما در شب و روز است و تلاش و کوششتان برای بهره‌گیری از فضل پروردگار و تأمین معاش. در این امور نشانه‌هایی است برای آنان که گوش شنوا دارند. قرآن در جای دیگه‌ای در مورد خواب میگه خداوند ارواح رو به هنگام مرگ قبض میکنه و ارواحی را که نمرده‌اند نیز به هنگام خواب میگیره. سپس ارواح کسانی که فرمان مرگشان را صادر کرده نگه می‌دارد و ارواح دیگری را که باید زنده بمانند باز می‌گرداند تا سرآمدی معین. در این امر نشانه‌های روشنی است برای کسانی که اندیشه می‌کنند. خواب باعث میشه جسم و روح انسان به آرامش برسه و با رفع خستگی دوباره بتونه ادامه فعالیت بده. تصور کن چیزی به اسم خواب وجود نداشت. واقعاً زندگی عذاب آور نبود؟ خواب برادر مرگ و انگار ما هر شب داریم میمیریم و فردا صبح زنده میشیم. یا این نشانه ای از قدرت خدا نیست؟ وقتی آدمی در شب و روز مشغول استراحت و فعالیت، تصور نمیکنه که ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا انسان زندگی سراسر آرومی رو تجربه کنه. انسان به مصداق بخور تا توانی به بازوی خیش فکر میکنه نون زرنگی و ذکاوت خودش رو میخوره. هرچند تلاش و کوشش توی رسیدن به نعمتهای مادی مؤثره، اما نباید فراموش کنیم که نظم خاصی در عالم در جریانه تا مسیر سعادت و خوشبختی رو هموار کنه و این بی‌معرفتیه که انسان خودش رو وامدار دادار گیتی آفرین ندونه. قرآن میگه و از نشانه‌های او شب و روز و خورشید و ماهه. برای خورشید و ماه سجده نکنید، برای خدایی که آفریننده آنهاست سجده کنید اگر میخواهید او را بپرستید. حضرت ابراهیم را از این جهت حنیف نامیدند که با مشاهده ماه و درخشش ستارگان و بزرگی خورشید عالمتاب مجذوب جذابیت‌های ظاهری اونها نشد و با افول هر یک از ماه و مهتاب و ستاره و خورشید میل به پذیرش اونها در دل ابراهیم غروب کرد و این غروب هرگز طلوعی نداشت، چرا که این پیامبر الهی به اله خودش رسید و خدا رو شناخت. شب مایه آرامش و روشنایی، روز وسیله جنبش و حرکت و این دو توامان چرخهای زندگی انسانها رو به گردش در میارن. اگر هر کدوم جاودان یا طولانی بود، زندگی تمام موجودات دستخوش فنا میشد. کره ماه که شبهاش معادل 15 شبانه روز زمین و روزهاش به همین اندازه است به هیچ وجه قابل سکونت نیست، اما خورشید منبع همه برکات مادی در منظومه ماست. نور و گرما، حرکت و جنبش و نزول باران و رویدن همه گیاهان و رسیدن میوه ها، حتی رنگ های زیبای گل ها همه از پرتو وجود اوست. نظم و تعادل بین خورشید و ماه و بین شب و روز باعث شده تا از همه این نعمت ها بهره مند بشیم. قرآن درباره این نظم می‌فرماید نه خورشید را سزاست که به ماه رسد و نه شب بر روز پیشی می‌گیرد و هر کدام در مسیر خود شناور.
میدونیم خورشید دوران خودش رو در برج‌های 12 گانه در طول 1 سال طی میکنه، در حالی که کره ماه منزلگاه‌های خودش رو در 1 ماه. بنابراین حرکت دورانی ماه در مسیر خودش 12 بار سریعتر از حرکت خورشید در مدار خودشه. برای همین قرآن میگه خورشید هرگز در حال حرکت خودش به پای ماه نمیرسه تا نظام سالیانه به هم بخوره و این از معجزات قرآنه. همچنین شب بر روز پیشی نمیگیره تا بخشی از اون رو در کام خودش فرو ببره و نظام موجود به هم بریزه، بلکه همه اینها میلیون ها ساله که مسیر خودشون رو بدون کمترین تغییر و انحراف ادامه میدن، وگرنه کوچکترین تغییر و انحرافی باعث فروپاشی نظام طبیعت میشه. این منظومه با این همه نظم ابدی نیست و فقط خالق اون ابدیه که جهان هستی رو برای فرصت 2 روزه دنیا در اختیار بشر قرار داده تا در مسیر کمال و سعادت قرار بگیره و در قیامت زندگی ابدی رو تجربه کنه. قادر متعال که خالق همه این نعمت هاست توی قیامت قادر مردگان رو زنده کنه. قرآن در این باره میگه و از آیات او این است که آسمان و زمین به فرمان او برپاست. سپس هنگامی که شما را در قیامت از زمین فراخواند ناگهان همه خارج میشوید و در صحنه محشر حضور میابید. خداوند عالم میتونه تمام ذرات بدن انسان رو در هر گوشه ای از عالم که باشه جمع کنه. فون براون دانشمند آمریکایی که اون رو پدر علم موشکی آمریکا میدونن درباره خداشناسی میگه من با بسیاری از دانشمندان جهان آشنا شدم و تعداد زیادی از اونها رو میشناسم، ولی هرگز به دانشمندی برخورد نکردم که شایستگی عنوان دانشمند رو داشته باشه و بتونه طبیعت رو توجیه و تفسیر کنه بدون اینکه پای خدا رو به میون بیاره. مسئله خداشناسی خیلی اهمیت داره. برای همین قرآن میگه بگو در زمین بگردید و بنگرید خداوند چگونه آفرینش را آغاز کرده است. سپس خداوند جهان آخرت را ایجاد می کند و یقیناً خدا بر همه چیز توان است. بله دوستان خوبم، اگر میخواین خدا رو ببینید کافیه نیم نگاهی به دور و بر خودتون بندازین و نشانه های خداشناسی رو ببینید. قرآن میگه آیا در آیات ما تفکر و تعقل نمی کنید؟ به نظرم وقتش فارغ از هر نوع بحث بی منطق خودمون کمی درباره جهان هستی بیاندیشیم. خیلی ممنون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. بعد از خداحافظی بنده کلیپ هایی در ارتباط با این کلیپ یا کلیپ هایی که میتونه برای شما جذاب و آموزنده باشه به نمایش در میاد که میتونین اونها رو هم تماشا کنید و با اشتراک گذاری توی شبکه‌های اجتماعی و ارسال برای دوستانتون شما هم توی ثواب نشر و ترویج معارف و مفاهیم اسلام سهیم و شریک باشید. تا ویدیوی بعد و برنامه بعدی شما رو به خدای بزرگ و مهربون میسپارم. خدا نگهدارتون.